دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. قلیون آماده کردم و جلوی حاج جعفر گذاشتم که یه آن چشمم افتاد به جهان. نگاهمو دزدیدم و گفتم اگه کاری نیست من با اجازهتون برم. جهان از جا بلند شد و گفت اگه به خاطر من میخوای بری نرو، من میرم. و رفت سمت ساختمون. حاج جعفر پاکی به قلیونش زد و گفت چرا به خاطر جهان بری؟ چی گفتیم بچه؟ با اینکه خوب فهمیدم منظور جهان چیه، ولی گفتم والا منم نمیدونم، یعنی اصلا نفهمیدم. اینا رو گفتم و سری برگشتم به ساختمون. قرار بود رسول پیش مهین بمونه، ولی وارد اتاق که شدم توی اتاق بود و گفتم اینجایی؟ مگه قرار نبود بری پیش مهین؟ دلم نخواست. مشکلیه؟ گفتم نه، ولی چرا اینطوری صحبت میکنی؟ چی میگفتیم بشر؟ دست باچه گفتم کی؟ جهان. چی میگفت یه ساعت نشسته بود اونجا، تو هم هی ناز و کرشم جلوش میومدی؟ از این حرفش خیلی ناراحت شدم و عصبی گفتم خجالت بکش رسول، من با پدرت رفتم، حاجی هم اونجا نشسته بود، چه ناز و کرشمی؟ اونم وسط حیاط عمارت جلو روی پدرت و 1000 تا خدم و حشمی که از اونجا رد میشن. رسول اما کوتاه بیا نبود. من تو رو میشناسم، مگه همینطوری با ناز و ادا منو خر نکردی؟ هان؟ دستامو مشت کردم و گفتم حرف دهن تو بفهم رسول، بعدم تو منو میپایی؟ نباید بپام. هر جا جهان هست تو هم هستی، معلوم نیست چه خیالاتی داری دوتایی. رسول برا بار آخر میگم حرف دهن تو بفهم. صدامون بالا رفته بود و میدونستم دشمن شاد میشیم، ولی خب نمیتونستم خودمو کنترل کنم. تهمتی نمونده بود که رسول بهم نزده باشه و این اصلا حق من نبود. حق منی که به خاطر کثافتکاریای رسول مجبور شده بودم به این زندگی تن بدم. همونطور که داشتیم جر و بحث می‌کردیم در ناگهانی باز شد و هاجر خانم اومد داخل و گفت چته دختر؟ چرا صداتو انداختی رو سرت؟ فکر کردی اینجا سر کوهه؟ خجالت نمی‌کشی هوار می‌کشی؟ با همون حال گفتم میدونید پسرتون چیا بهم میگه؟ هر چی میگه حتما لیاقتشو داری. بعدم مگه هر چی شوهرت گفت نباید بگی چشم؟ صداتو انداختی رو سرت که چی؟ اومدم از خودم دفاع کنم و گفتم من که مریم و معصومه رو کمی دورتر از اتاق ایستاده دیدم. معصومه دستاشو بغل کرده بود و با لبخندی روی لبش ما رو تماشا میکرد. عصبانیتم و سرش خالی کردم و گفتم هان چیه؟ چی رو تماشا میکنید؟ مگه نمایشه؟ هاجر خانوم بازومو گرفت. حواست باشه داری با کی حرف میزنی. صداتو ببر. رسول تو هم پاشو بزن تو دهن زنت که هوار نکشه. معصومه اما پرو اومد جلو و گفت ولش کن خاله جون، از هیچی رسیده به همه چی، نمیتونه کنترل کنه خودشو. با این حرفش یهو حالم بد شد و خیز برداشتم سمتش و گفتم تو خفه شو، خفه. حرف از دهنم خارج نشده بود، نمیدونم چی شد، ولی یهو دست هاجر خانوم با تمام توان خورد تو دهنم. شوکه ایستادم و دست روی لبم گذاشتم و اشکام بی‌محابا شروع کردم بریختن. همه ساکت بودن. هاجر خانوم انگشت اشاره‌ش رو برد تو هوا و چرخوند و گفت این فقط هشدار بود، فهمیدی؟ دفعه دیگه هم مثل آدم رفتار کن که کتک نخوری. هنوز حرفش تموم نشده بود که حاج جعفر از در ساختمون اومد داخل و گفت چه خبرتونه نصف شبی این همه سر و صدا رو انداختید؟ واسه چی صداتون رو انداختین رو سرتون؟ و نگاهش نشست رو صورت من. انگار گوشه ی لبم پاره شده بود، چون گرمی مایعی رو روی پوستم حس می‌کردم. متعجب از اون حال من گفت چی شده تابان؟ هاجر خانم ترسیده از واکنش حاج جعفر رو کرد بهش. هیچی، تابان خورده زمین، سر و صدا واسه اینه. بعدش هم سری چشم و ابروی برام اومد که یعنی سکوت کنم، ولی من آدم سکوت نبودم. واسه همین رو کردم به هاجر خانم و گفتم زمین نخوردم هاجر خانم، دست شما خورد تو دهنم. حاج جعفر چپ چپ نگاهی بهش انداخت. چی میگه هاجر؟ هاجر خانم که حسابی قالب تویی کرده بود و فکرشو نمی کرد که من تو اون شرایط بازم کوتاه نیام و حرفمو بزنم گفت من حاجی آخه نمیدونید که چیا میگه. صداشو انداخته رو سرش، هوار میکشه، هیچ جوره هم ساکت نمیشه. والا حیا هم خوب چیزیه. همون لحظه جهان از پله ها اومد پایین. گمونم اونم سر و صدا رو شنیده بود. مهینم دم در اتاق خودش ایستاده بود. فقط محمد نبود که اگه بود بعید میدونستم مریم و معصومه
اونطور با جرأت به ایستن و حرف بزنن. جهان خودشو به عموش رسوند و گفت خیر عمو، سر و صدا واسه چیه؟ رسول که تا اون لحظه عین یه تیکه چوب خشک ایستاده بود و هیچ کاری نمی‌کرد، عصبی دستی به موهاش کشید و آروم گفت بر خرمگس مرکه لعنت، فقط تو کم بودی. حاج جعفر رو به هاجر خانم گفت بارها بهت گفتم، توی خلوت گفتم، تو جمع گفتم که این دختر رو نچزون. اون وقت تو اینطوری جلو روی همه دست روش بلند می‌کنی. ابروی جهان با شنیدن حرفای عموش از تعجب بالا پرید، ولی چیزی نگفت. حاج جعفر رو به رسول کرد و گفت تو چته؟ چرا اینطور مثل ماست اونجا وایسادی؟ چی شده صداتون بالا رفته؟ رسول آروم گفت چیزی نیست آقا جون، تابان الکی بزرگش کرده. با عصبانیت تو روش نگاه کردم و گفتم من بزرگش کردم؟ من؟ بگو چیا به هم گفتی؟ بگو چه فکرایی میکنی؟ ده یالا بگو دیگه. بس تابان، اون روی سگ منو بالا نیار. هاجر خانوم با دست منو نشون داد و گفت بفرما حاجی، 40 سال زنتم، 5 تا بچه برات آوردم، کی جرأت کردم اینطوری باهات حرف بزنم؟ هرچند این زن ریشش خرابه، چون از اون مادر دختری بهتر از این نباید پا میگرفت. هی گفتم نکنید این کارو، اینا همشون خونه خراب کنن، ولی کو گوش شنوا؟ کیه که به حرف من گوش بده؟ هنوز حرفای هاجر خانومو هضم نکرده بودم که صدای داد حاج جعفر باعث شد سر جام میخکوب بشم. فریاد میکشید و میگفت بسه زن، بسه. هی من هیچی نمیگم تو از اون برش گرفتی. صورتش حسابی سرخ شده بود. هیچ وقت تو تمام عمرم حاج جعفر رو اونقدر عصبانی ندیده بودم. حتی رسولم تعجب کرده بود. جهان بازوی عموشو گرفت و گفت لطفاً آروم باشید عمو جان، بلایی سرتون میادا. و رو به رسول گفت تو همسنتو ببر، مشکلی هم دارید آروم حلش کنید. بعدم دست حاج جعفر رو گرفت و بردش بیرون. اون اتفاقات و اون سر و صداها باعث شده بود بیایم از اتاق بیرون. اونا که رفتم منم رفتم داخل اتاق و در رو محکم به هم کوبیدم. اما صدای هاجر خانم رو میشنیدم که میگفت انگار ارث آقاشه، هرچی میگم آروم بکوب، حرف گوشش نمیره که نمیره. بعدم صدای رسول که میگفت بسه ننه، بسه، تو چیزی هم که به شما مربوط نیست لطفاً دخالت نکنید. چیه؟ من شدم مقصر؟ عرضه نداری زنت اینطور باهات حرف میزنه من مقصرم؟ خودم میدونم این که زنم چطور حرف میزنه به خودم مربوطه. دختر خاله با تو هم بار آخرت باشه حرفی ازت میشنوم. اینو خطاب معصومه میگفت. بعد از اون دیگه هیچ صدایی نیومد، یعنی همه سکوت کردن. وسط اتاق وا رفته بودم و با دستام دو طرف سرمو گرفته بودم و به اول تا آخر اون ماجرا فکر میکردم. اصلا درد لبمو حس دیگه نمیکردم. فقط مداوم حرفای هاجر خانم تو سرم تکرار میشد که گفته بود مثل مادرش خونه خراب کنه. ریشش خرابه. چی بود که همه ازش خبر داشتن جز من؟ اصلا مادرم کی بود؟ مادری که من هیچ وقت ازش هیچی نشنیده بودم و این مدت چندین و چند بار اسمشو از زبون اهل این امارت شنیده بودم. ربطش به این امارت و آدمای این امارت چی بود؟ حاضر بودم 10 بار دیگه از هاجر خانم سیلی بخورم، ولی بفهمم قضیه چیه. پارگی لبم نمیدونم چقدر بود، اما به قدری بود که وقتی تکون میخورد حس درد و سوزش داشتم. از جا بلند شدم تا برم بشورمش. از اتاق که بیرون رفتم کسی تو سالن نبود، ولی صدای پچ پچ از اتاق مریم اینا میومد. پس اونجا دوره هم جمع شده بودن. خواستم برم چند تا حرف وارشون کنم، اما بی خیالشون شدم و رفتم تو حیاط. خبری هم از کسی نبود، نه حاج جعفر، نه رسول، نه جهان. لب حوض نشستم و لبمو تمیز کردم و خواستم برگردم داخل که دیدم جهان پشت پنجره اتاقش ایستاده و از اون بالا منو نگاه میکنه. لعنتی به خودم و اون که شده بود خروس بی محل فرستادم و پاتوند کردم و رفتم داخل. در اتاقو تازه بسته بودم که ضربه‌ای به در خورد. تعجب کردم. آخه کسی تو اون خونه انقدر شعور نداشت که در بزنه و وارد بشه. وقتی درو باز نکردم ضربه دوم به در خورد و کمی بعدش هم در باز شد. جهان بود. وحشت زده نگاش کردم و با صدایی که ترسوش موج میزد گفتم اینجا چی کار داری؟ آخ که اگه رسول اونجا میدیدش باید فاتحه زندگیمو میخوندم. توی این شکی نداشتم. انگار جا خورد و گفت من هیچی، فقط خواستم حال تو بپرسم. خوبی؟ خوبم، لطفاً برو. کار بدی کردم؟ برو فقط، اگه رسول برسه. باشه الان میرم. و سری در رو بست و رفت. خدا رو شکر میکردم آدم فهمیده ایه و نمیخواد باعث آزار و اذیتم بشه. یادم اون شب تا صبح اون اتفاقات فکر کردم.
خصوصا به حرفای هاجر خانم. همینطور به حرفا و تهمتای رسول، به عصبانیت حاج جعفر و در آخر به نگرانی جهان. دمدمای صبح بود که رسول در اتاقو باز کرد و بالاخره اومد داخل. نگاه ازش گرفتم و چیزی نگفتم. آروم اومد پیشم نشست و گفت چرا نخوابیدی؟ جوابشو ندادم که باز گفت تابان با تو هم. خوابم نبرد. دست زیر چونم برد. سرمو بالا آورد و با انگشت شستش گوشه لبمو نوازش کرد. دردم گرفت و ناخودآگاه صورتمو جمع کردم. درد داره؟ نه. ای لعنت به این جهان. وقتی میبینم این مردک باهات حرف میزنه نمیفهمم چه کنم. به خدا دست خودم نیست. یهو دیوونه میشم. ببخشید خب. در حالی که حاضر نبودم نگاش کنم زیر لب گفتم رسول، حرفایی که زدی با یه ببخشید تموم میشه. نگاه کن ببین مادرت چه کرده باهام. میدونم، اما خب تو هم زبون دراز دختر. قبول کن. اومدم حرف بزنم که نذاش ادامه بدم و گفت خیلی خوب، تمومش کن. الانم پاشو بریم سر سفره. من نمیام. تابان، لج نکن. نمیخوام. گوشتم نیست. باشه، هیچی نخور. فقط بشین سر سفره. نمیخوام اون جهان عوضی فکر کنه تونسته میونه ما رو خراب کنه. گفتم چرا نمیخوای بفهمی رسول؟ جهانو چه به من؟ اصلا منو چه به جهان؟ تو چرا عصبی میشی؟ چون حرف زور میزنی رسول. نمیتونم وقتی ازم سوالی میپرسه جواب ندم. به چه بهونه‌ای باهاش جواب ندم؟ خب نمیگه این دختره مرض داره؟ تو یه خونه ایم. نمیتونم بگم منو نبین. خیلی ناراحتی آقا تو راضی کن بفرستتش بره. رسول کلافه از سر جاش بلند شد و گفت ولش کن اصلا. گور بابایه نداشتش. به مردم فحش نده. خیلی خوب تو هم. باشو بریم جان رسول. بعدم شروع کرد صورتمو بوسیدن. هرچی عقبش میزدم باز میبوسید. دست آخر گفتم باشه. ولی بار آخری باشه که سر جهان دعوا میکنیم. خب قول نمیدم. بعدم سری بلند شد. بالشی به طرفش پرت کردم و بعد با هم رفتیم بیرون. سر سفره که نشستم هاجر خانم حسابی اخماش تو هم بود. حاج جعفر اما گفت خوبی دخترم؟ ممنون. خدا رو شکر خوبم. جهان سر به زیر با لقمش بازی میکرد. انگار دیشب بعد جور زده بودم تو برجکش. شاید خودشم فهمیده بود که رسول روش حساسه. نمیدونم. به هر حال تمام مدت سرش زیر بود. سفره که جمع شد مردا رفتن سراغ کارای خودشون. حلیمه اما منو کشید تو اتاق و گفت خاک به سرم. نگاه چی شده؟ کار هاجر خانومه؟ آره، پس کار کیه؟ الهی دستش بشکنه زنی که یه وحشی. حلیمه رو آروم کردم و گفتم ولش کن. شاید خودم هم زبون درازی کردم. میدونستم آخر سر زهرشو میریزه. با تعجب نگاش کردم و گفتم چه زهری؟ همین که نمیخواست تو زن رسول بشی. کلافه گفتم حلیمه از شالون به پالون نزن. خب دیشب هاجر خانم میونه دعوا گفت این هم مثل مادرشه. گفت اینا همشون خونه خراب کنن و حاج جعفر به حدی که من تا حالا ندیده بودم عصبانی شد. مادر من کیه حلیمه؟ تو از بچگی اینجا بودی. حتما میدونی. تو رو خدا به هم بگو. اصلا حق منه بدونم مادرم کی بوده. حلیمه رنگ به رنگ شد و گفت من از کجا بدونم دختر؟ خب من که از آسمون نیفتادم اینجا حلیمه. بالاخره ننه آقایی داشتم که منو به دنیا آوردن. حتما هم وقتی من به دنیا آمدم تو همین عمارت بودن که الان من تو این عمارتم. حلیمه شونه‌ای بالا انداخت. والا من نمیدونم. خب باشه. اینو نمیدونی. اما دیگه اینو میدونی که من از کی اومدم پیش تو. نمیدونی؟ هان. خب هنوز به سال نمیکشید عمرت. خب کی آورد منو تو این عمارت؟ نمیدونم. دم در عمارت بودی. پوزخندی زدم و گفتم تو گفتی و منم باور کردم. دم در عمارت بودم و حاج جعفر عاشق چشم و ابروم شد و بزرگم کرد. نه. اون وقت هاجر خانم ننمو میشناسه اما تو نه. بگو نمیخوام بگم و خلاص. حرفم تموم نشده دوباره هاجر خانم مثل همیشه در اتاقو باز کرد و اومد داخل و رو به حلیمه گفت تو کار و زندگی نداری که مدام ور دل این دختری؟ حلیمه یهو از جا پرید و گفت سلام خانم جان. کاری نبود. ببخشید. اتفاقا کار هست. برو بیرون. با تشر هاجر خانم حلیمه رفت و پشت سرش هاجر خانم در رو بست و اومد داخل. قانون شکنی کردم و پیش پاش بلند نشدم. چپ چپ نگاهی به هم انداخت و گفت ادب و حیا و همه چی رو قور دادی؟ نه. جوابی بهش ندادم. نشست جلوم و چشم انداخت تو چشمام و با تمام نفرتی که آدم از کسی میتونست داشته باشه نگام کرد.
جوری که 4 ستون بدنم لرزید و گفت نباید زیر بار میرفتم. باید حتی شده بی خیال پشت داشتن پسرم میشدم و تو رو واسش نمیگرفتم. لبخندی رو لبم نشوندم و گفتم دیر کردی هاجر خانم، دیر. منو ببین دختر، هنوزم میتونم برات گردونم همون جایی که بودی. گفتم خوشحالم میکنید. حرص منو در نیار تابان. کم نکشیدم از کس و کارت. زل زدم تو چشماشو گفتم کس و کارم؟ میشه بگید من بدونم کیا بودن؟ برو خداتو شکر کن که نمیدونی، چون اون کس و کارو نداشته باشی خیلی بهتر از داشتنشونه. اونقدر عصبی بودم که گفتم باشه دیگه امری نیست. دست زیر بازوم انداخت و از جا بلندم کرد. دفعه آخرت باشه وقتی من جایی هستم اینطور نشسته حرف میزنی باهام. تاوان این بلبل زبونیات رو هم به وقتش بهت نشون میدم. دیگه جلو روی حاجی منو لو میدی. نه؟ پوزخندی زدم. چیه؟ یه بار رو کارتون سرپوش گذاشتم انگار بد عادت شدید. البته که اشتباه کردم. دفعه قبل که اون زن لنده هو رو انداختی به جونم باید جلوی همه میگفتم کار شما بود تا دیگه جرئت نکنید اینطور با هم رفتار کنید. دستش بالا رفت تا سیلی بزنه، اما من تابان نبودم. اگه اجازه میدادم دوباره دستای این زن رو صورتم بشینه. واسه همین بین هوا مچ دستش رو گرفتم. درسته سن و سال آنچنانی نداشتم، ولی قدم اونقدری بلندتر بود که مسلط باشم روش. از شدت حرص و عصبانیت صورتش قرمز شده بود و من داشتم کیف میکردم. بعد از چند لحظه دستش رو محکم رها کردم و گفتم بار آخر باشه، وگرنه چی؟ منم خوب بلدم آتیش بیاره معرکه بشم هاجر خانم. و بعد از اتاق زدم بیرون. عصبی بودم. پیله کرده بود به من و این اصلا خوب نبود. در حالی که داشتم از ساختمون عمارت خارج می شدم پایین پله ها با جهان روبرو شدم. نگاهی به هم انداخت و گفت خوبی؟ سری تکون دادم و نایستادم و رفتم تو حیاط. هوای خنک صبحگاهی که به صورتم خورد انگار یکم حالم بهتر شد. جهانم دیگه وای نستاد و از کنارم رد شد و رفت. بعد از اون روز سعی می کردم جز نهار و شام جایی با هاجر خانم رو درون نشم. رسولم مهربون تر از قبل شده بود. گاهی شبایی که پیش مهین بود اول سری به من میزد و بعد میرفت اون یکی اتاق. ولی خب هنوز روی جهان حساس بود و کار به جایی کشیده بود که حتی روزایی که جهان خونه بود رسول سعی میکرد منو برای نهار و شام تو اتاق نگه داره تا از اونجا بیرون نرم. دلیل این همه حساسیتشو اما نمیدونستم. 2-3 هفته از اون دعوا گذشت و یه شب نیمه های شب با سر و صدای مریم از خواب پریدم. رسول اون شب پیش من بود. داد مریم که هوا رفت وسط رخت خواب نشستم و گفتم یا خدا. رسول چشماشو مالید و گفت چه خبره تو این عمارت؟ آدم یه خواب راحتم نمیتونه داشته باشه. گفتم صدای مریمه، حتما وقت زایمانشه. رسول منو کشید تو بغلش و گفت به ما چه؟ بیا بخواب. خوابیدم ولی خوابم نبرد. سر و صداها که بیشتر شد رسول خودشم خوابش پرید. لباس مناسب پوشیدیم و رفتیم بیرون. مریم از داخل اتاق هوار میکشید و محمد بیرون از اتاق قدم رو میرفت. بلقیس از راه رسیده بود و همه منتظر به دنیا آمدن بچه بودن. همه اهل عمارت تو سالن جمع شده بودن و قاعدتاً جهان هم بود. رسولم به واسطه این که جهان بود عین شیری که بالای سر شکارش ایستاده بالا سر من ایستاده بود. کلاً همین طور بود. هر جایی که جهان بود رفتار رسول زمین تا آسمون فرق میکرد، طوری که حتی خود جهانم متوجه شده بود که رسول چطور بهش نگاه میکنه و اونقدری آقامنش بود که حتی نگاهی هم طرف من نمینداخت و من خدا رو شکر میکردم که این درک و شعور رو داره، چون در غیر این صورت مدام باید من و رسول با هم دعوا میکردیم. سپیده صبح زده بود که صدای گریه بچه‌ای تو کل عمارت پیچید. حاج جعفر که تمام اون مدت تسبیح میگردون دست به صورتش کشید و گفت خدا رو شکر. و در اتاق باز شد و هاجر خانم با قیافه‌ای تو هم اومد بیرون. پیدا بود بچه دختره، وگرنه اگه پسر بود هاجر خانم کپکش خروس میخوند و ذوق عالمو میکرد. معصومه جلو رفت و گفت خاله چطورن؟ بابی حالی گفت خوبن خاله خوبن. بعدم دستی به بازوی محمد کشید و بیرمق گفت ایشالله بعدی. چقدر زجر میکشیدم از اینکه اینقدر دختر و خار میدونستن. بچه ی اول محمد بود و به خاطر اینکه دختر شده بود میگفت ایشالله بعدی. اگه جا داشت یه بلای سر هاجر خانم میآوردم. رسول از جا بلند شد و گفت خب پس اینم نشد. و دست منو کشید و سمت اتاق برد. رو به رسول گفتم این چه کاریه خب؟ مگه دختر چشه؟ دختر مال مردمه. تو توی این خونه دختر میبینی. اگه کسی هم بمونه واسه پدر و مادر پسره.
اصلا قبول نداشتم حرفاشونو. ولی خب طرز فکرشون این بود چه میشد کرد. بچه مریم اما عجیب بچه ناآرومی بود. مدام گریه میکرد و مریمم انگار نه انگار بچه خودشه. که میگفت نمیتونم بهش شیر بدم. من هنوزم درد دارم. خلاصه که خودش هم مدام در حال گریه کردن بود و حاضر نبود به بچه شیر بده. بلقیس خانومم میگفت اگه این کارو ادامه بده شیرش خشک میشه و بچه گشنه میمونه. ولی مریم انگار نه انگار بچه جلوش داره تلف میشه و اونقدر مقاومت کرد تا بالاخره هاجر خانم سپرد به بلقیس که زنی تازه زایمان کرده پیدا کنه تا بیاد بچه‌شون شیر بده. بلقیس هم به نصف روز نکشیده این کارو انجام داد. البته همه اینا دور از چشم حاجی محمد اتفاق میافتاد. چه بسا که اگه محمد میفهمید خون به پا میشد. معصومه که اوضاع امارت دیگه به مزاقش خوش نبود، 10 روز بعد از به دنیا آمدن بچه وسایلش رو جمع کرد و رفت. انگار فقط زن بودن مریم و عزت و احترامش به این بود که شاید پسر بزاد. یادم از همون روزا با خودم عهد بستم که اگه روزی دختر دار شدم اونقدری بهش هرج و قرب بدم که بهتر از 100 تا پسر بار بیاد. محمد 3 روز بعد از تولد دخترش برای انجام کاری راهی شهر شده بود و تا اون موقع برنگشته بود و همه دلنگرونش بودن. یه روز سر سفره صبحونه حاج جعفر گفت از محمد خبری نشده. نگرانشم. سابقه نداشت این همه مدت بی خبر بذاره منو. جهان که در حال خوردن صبحونش بود گفت عمو جان من این هفته میرم تهران. اگه بخوای میتونم سر راه توی شهر پیگیرش بشم. حاج جعفر جواب داد خیلی خوب میشه. ولی چرا میری تهران؟ چند وقتی مادرم رو ندیدم عمو جان. میخوام برم دیدنش. خوبه پسر. خدا خیرت بده. مادر رو که نمیشه چشم راه گذاشت. منم چند روزی بود حال خوشی نداشتم. سردرد و سرگیجه و یه جورایی خستگی به تنم مونده بود. به حلیمه که گفتم خوشحال شد و گفت اگه خدا بخواد بار شیشه داری. با تعجب گفتم واقعاً؟ حدس میزنم. خب اینا همش چیزاییه که واسه زن آبستن پیش میاد. راستش خیلی دلم میخواست که آبستن باشم. واسه همین گفتم خب از کجا باید مطمئن بشیم؟ باید بفرستم پی بلقیس. نه اصلا حلیمه. من نمیخوام هاجر خانم فعلا بفهمه. یه وقت خبری نیست و بعد شروع میکنه سرکوف زدن. خب باشه. پس ما بریم پیش بلقیس. خوبه. ولی بگیم کجا میریم؟ چطور بریم؟ چه میدونم. اینم هست. کمی سکوت کردم و گفتم نگران نباش. خودم حلش میکنم. همون شب که رسول اومد داخل اتاق کنارش نشستم و دستشو گرفتم. دیگه میدونستم زودی رام میشه. کمی ناز و نوازشش کردم و گفتم رسول من حوصله‌ام سر رفته. مدام تو خونم. تو هم که نیستی. با تعجب نگام کرد و گفت خب چی کار کنم؟ میبینی که همه کارا سر منه. محمدم معلوم نیست کجا گذاشته رفته. میگم میشه فردا با حلیمه برم تو ده یه چرخی بزنم. یعنی چی؟ چه کاریه؟ رسول خب میگم حوصله‌ام سر رفته. اینو گفتم و با انگشت شروع کردم به آروم آروم نوازش کردن صورتش و همونطور حرف میزدم. یهو مچ دستم و پس زد و گفت دیوونه نکن منو دختر. خیلی خوب برو. ولی فعلا کار دارم باهات. دیگه قلق رسول تو دستم بود و میدونستم چطور باید رازیش کنم. روز بعد رسول که رفت با حلیمه از امارت زدیم بیرون. میدونستم بعد که برگردیم هاجر خانم بساطی به پا میکنه. ولی خب من از شوهرم اجازه گرفته بودم و به نظرم دیگه نیازی نبود که از هاجر خانمم اجازه بگیرم. واسه همین بی خبر از اون رفتیم بیرون. دم در خونه بلقیس که رسیدیم رو به حلیمه گفتم اگه آبستن نباشم چی؟ خب صبر میکنی تو آبستن بشی. آخه دیر شده. آیه یأس نخون تابان. یا لارا بیفت. در خونه بلقیس رو زد و چون در باز بود با هم وارد شدیم. بلقیس منو که دید با تعجب گفت خیر باشه. حلیمه منو به جلو هل داد. ایشالله خیره. راستش فکر میکنم تابان بارداره. اومدیم تو تاییدش کنی. خب چرا شما اومدید حلیمه؟ خبر میفرستادید من میومدم امارت. پریدم وسط حرفش رو گفتم نه بلقیس تا مطمئن نشم نمیخوام مادر شوهرم بفهمه. همینطور که میخندید گفت امان است و عروس. امان. همه چیز دیواشکی از مادر شوهره. بیا بالا ببینم. حلیمه آروم گفت منظورش چی بود؟ چه میدونم. خیلی حرف میزنه. حلیمه رو از سر خودم باز کردم و وارد اتاقی شدیم که بلقیس گفت بیا اینجا تا ببینم چه خبره. حلیمه رو اما راه نداد. من خوابیدم و اون معاینم کرد و گفت مبارکه. بار شیشه داری. گفتم واقعا بلقیس؟ بله. مگه انتظارشو نداشتی؟ داشتم.
یعنی خیلی داشتم. خیلی خوشحالم که این خبر رو به هم دادی. ممنونم ازت. نیاز به گفتن نیست. از صورت ذوق زدت پیداست. ولی مادر شوهرت بفهمه اومدی بی خبر ازش اینجا، واسه من بد میشه. میدونستم بلقیس مجانی کاری نمیکنه. واسه همین کمی پول از زیر لباسم در آوردم و گفتم فعلا همینو دارم. بعدن از خجالتت هم در میام. پولو بوسید و گذاشت تو لباسش و گفت مژدگونی رو خودم میدم. گفتم نمیخوام هاجر خانم بفهمه که. میدونم حواسم هست. رسول خان اونقدری به من میرسه که نمیذارم واسه زنش درد سر درست بشه. لباسامو مرتب کردم و از اتاق رفتم بیرون. حلیمه با دیدنم ذوق زده بلند شد و گفت خب چی شد؟ خوش خبری؟ و لبخند رو لبمو که دید پرید بغلمو بلقیس خورید. یواش حلیمه، یواش. حلیمه حواست باشه هیچ چیزی نمیگی تا خودم بیام و خبر رو برسونم. الان که رفتیم یکم قش و ضعف کن. حلیمه تو هم چوب انداز، بگو شاید بارداره تا بفرستن دنبال من. فهمیدی؟ حلیمه تون گفت باشه بلقیس، باشه. بعدم رو کرد به من و گفت بیا بریم تابان. ای خدا، این دختر رو انگار دیروز گذاشتن تو بغلم. حالا داره خودش مادر میشه. تا برسیم امارت حلیمه فقط قربون صدقم میرفت و اونقدر ذوق زده بود و این کارو تکرار کرد که وقتی رسیدیم در امارت گفتم آروم بگیر حلیمه، به خدا که با این کارات عالم و آدمو خبردار میکنی. اون وقت با این کارات واسه من شر درست میکنی. ذوق زده گفت خب باید خبر بشن. الهی که به حق همین وقت عزیز پسر بشه و دهن هاجر خانم واسه همیشه بسته بشه. گفتم دختر بشه یا پسر بشه نمیذارم کسی بهش از گل نازکتر بگه. راستش از همون لحظه دوستش داشتم. فارغ از این که چی بود و چی میتونست باشه. دم در امارت حلیمه گفت خب دیگه رسیدیم. یادت نره بلقیس چی گفت. از همینجا حال تو بد نشون بده. نفس عمیقی کشیدم و سعی کردم تو جلد آدمی برم که شلو رفت است و حالش بده. حلیمه هم زیر بازومو گرفت و لنگون وارد امارت شدیم. اولین نفرم رحیمه بود که ما رو دید و جلو دوید و گفت چی شده؟ نمیدونم آبجی. داشتیم راه میرفتیم یهو سرش گیج رفت. هاجر خانم انگار منتظر ما بود چون بلافاصله از در ساختمون اومد بیرون و گفت هیچ معلوم هست کجایید؟ بی اجازه کجا رفتی تابان؟ مگه اینجا صاحب نداره که سرتو میندازی زیر و از امارت خارج میشی؟ بعد که دید حالم بده ادامه داد این چشه؟ حلیمه به جای من جواب داد والا نمیدونم خانم جان. یهو سرش گیج رفت. معلومه آدمی که همش دنبال یللی تللیه همینه دیگه. بگو ببینم بدون خبر من کجا رفته بودی اصلا؟ با صدایی که سعی می‌کردم بی حال نشون داده بشه گفتم رفته بودیم کمی قدم بزنیم. یعنی تو این حیات درندش نمیشد قدم زد؟ این همه باغ و درخت و گل و گیا باید بری بیرون؟ گفتم وا من از رسول اجازه گرفته بودم. اون بهم گفته بود برو. هاجر خانم کفری شده بود و دیگه چیزی نگفت. منم رو کردم به یکی از نگهبانای مرد داخل امارت که نزدیکمون ایستاده بود و گفتم میشه واسه رسول خان پیغام بفرستید بگید حال من اصلا خوش نیست. هاجر خانم با عصبانیت گفت به رسول چه کار داری؟ کار داره بچم. دلم میخواست رسول باشه وقتی بلقیس خبر بارداری منو میده. واسه همین بی توجه به حرفای هاجر خانم به مرد گفتم تو برو خبر رو برسون. حلیمه هم منو برد سمت ساختمون و همونطور گفت کاش بلقیس رو خبر میکردیم خانم. یه وقت خوابستن نباشه کار دستمون بده. هاجر خانم اما با تمسخر گفت کی؟ این آبستن باشه؟ پسرای شیرمرد من همون ماه اول زناشون ازشون آبستن میشدن. حتما تابان نقصی داره که بچه دار نشده. دلم میخواست میگفتم به کوری چشم تو و همه بدخواهام من آبستنم. ولی زبون به دهن گرفتم. وارد ساختمون که شدیم حلیمه رو به هاجر خانم گفت چه کنم خانم جان؟ خبر بدم به بلقیس؟ هاجر خانم همونطور که گره ابروهاش تو هم بود گفت هر کاری دلتون میخواد بکنید. دیگه وقتی تو این خونه کسی واسه من تره خورد نمیکنه چرا ازم سوال میپرسید؟ حلیمه سری کسی رو فرستاد دنبال بلقیس خانم. حالم بد نبود ولی به نقش بازی کردن مجبور بودم ادامه بدم. طولی نکشید که بلقیس از راه رسید و از همون دم در گفت ماشاءالله به این امارت چه پربرکته. این عروس میزاد اون یکی میاد رو کار. هاجر خانم اما با اخمایی تو هم گفت خبری نیست بلقیس. واسه مطمئن شدن گفتم بیای. باشه خانم جان. کار از محکم کاری عیب نمیکنه که. پاشو دختر جون. پاشو بیا اتاق معاینت کنم ببینم چه خبره. هاجر خانم هم همونطور که انتظار داشتم پشت سرمون وارد شد.
که مبادا چیزی رو از دست بده. بلقیس کمی علک خودش رو سرگرم کرد و یهو کل کشید. نگاه هم به هاجر خانم بود. اخماش از اونی که بود یهو بیشتر شد و گفت واقعاً؟ بلقیس همونطور شاد و خوشحال گفت بله خانم جان، به سلامتی، عروستون آبستنه. پشت بند کل کشیدن بلقیس در اتاق باز شد و حلیمه اومد داخل و مثلا خودشو متعجب نشون داد و گفت مبارکه؟ بله حلیمه، خانم تابستنه و برو همه رو شیرینی بده. هاجر خانم حرفی نزد و فقط موقع بیرون رفتن از اتاق گفت ببینیم این پسر میشه یا نه. البته که ازت بعیده. توی اتاق بودم ولی دیدم رسول اومد داخل و رو به حلیمه گفت چه خبر شده؟ فرستادین دنبالم که تابان ناخوشه. خودش کجاست؟ هاجر خانم سری خودش رو بهش رسون. زنت زیادی کلیه وگرنه هیچ چیش نیست. اما حلیمه با ذوق و شوق گفت مشتلق بدید رسول خان، چشمتون روشن. تابان خانم آبستن. از سر و صداها و کل کشیدنا مریم و مهینم اومده بودن تو سالن. رسول اومد دم در اتاق و گفت واقعاً؟ بلقیس جای من جواب داد واقعاً رسول خان، اول از همه هم مشتلق منو بده. هاجر خانم چپ چپ نگاهی به بلقیس کرد. بس بلقیس، بچه پنجمشه، یکی نفهمه فکر میکنه بچه اولشه. سر هر کدومم کلی مشتلق ازش گرفتی. بس دیگه. باشه خانم جان، بچه اول تابان که هست. رسول بی توجه به حرفایی که بین بلقیس خانم و هاجر خانم رد و بدل میشد پولی به بلقیس داد و گفت شیرینی اصلی رو آخر کار میدم. صدای مهین اومد که گفت البته اگه پسر باشه. توی اون مدت که من زن رسول شده بودم کلامی از مهین نشنیده بودم. جوری زندگی میکرد که حتی حضورش توی اون عمارت حس نمیشد و این حرف از دهن مهین بیرون اومده بود. خیلی حرف بود. بچه‌هاشو جمع کرد و راهی اتاقشون شدن. مریم هم رفت سمت هاجر خانم و کنارش نشست. هنوزم بچه‌شو یکی از زنای عمارت رو خشک میکرد. رسول رو به من گفت به سلامتی، منم کار دارم، میرم و زود برمیگردم. اون شب سر سفره شام که نشستیم حاج جعفر گفتن تابان ناخوش بوده. چیزی شده؟ طبق معمول هاجر خانم جواب داد به تابان باشه همیشه ناخوشه. حاج جعفر رو کرد به من خوبی الان عروس؟ خوبم، مشکلی نیست. راستش روم نمیشد بگم آبستنم. بالاخره که خودش میفهمید. اون شب توی اتاق که تنها شدیم رسول منو کشید تو آغوشش و گفت یعنی الان قراره تو واسم بچه بیاری؟ چشم و ابروی اومدم و گفتم میگن خیلی خوبه، اما خب یه چیزیشم بده. گفتم چیش؟ این که قرار من 9 ماه بدون زن باشم. گفتم ای بابا کی گفته؟ کسی نگفته، مهین رو دیدم دیگه. خندیدم و گفتم اینا نازای مهین بوده، شاید من اینطور نباشم. خلاصه که روزها میگذشت و هرچی جلوتر میرفتیم حال من بدتر میشد. تهوع صبحگاهی، سردردی که امونمو بریده بود و سرگیجه‌هایی که اگه حواسم به خودم نبود منو نقش زمین میکرد. محمد و جهانم برگشته بودن. یادم زمانی که حاج جعفر ازش بازخواست کرد که این مدت کجا بوده، مثل همیشه حق به جانب تو روی حاج جعفر گفت دنبال کار و بدبختی و یه خوشگذرونی که نبودم. خب نباید به من خبر میدادی بچه؟ دسترسی نداشتم آقا جان. جهان هم در جواب حاج جعفر که پرسید تهران چه خبر گفت سلامتی عمو جان، خبری نبود. حالا دیگه کل عمارت خبر داشتن که من آبستنم. یه عده خوشحال بودن و یه عده ناراحت. اما چیزی که باعث تعجب من شده بود این بود که تو این مدت مهین روی واقعی خودشو نشون داد. از روزی که فهمیده بود من آبستنم بنای دشمنی گذاشته بود. دعوا را مینداخت. بچه‌هاشو به جونم مینداخت و حتی کار به جایی رسیده بود که حرفای نگفته رو یاد بچه‌هاش میداد که به هاجر خانم و رسول بزنن. شاید تا موقعی که باردار نبودم هنوز جای پاشو محکم میدونست، ولی بارداری من و ترس از این که بچه من پسر بشه باعث شده بود اون رفتارا رو از خودش نشون بده و در واقع خود واقعی شروع کنه. این وسط درگیریام با هاجر خانم و رسول داشتم. هاجر خانم اون مدت شده بود متحد مهین و انگار بعدش نمیومد که من بچه رو از دست بدم. باورم نمیشد. مگه میشد کسی دوست داشته باشه بچه پسرش، کسی که از خون پسرش هست و از دست بده؟ اونم فقط واسه خاطر این که از عروسش خوشش نمیومد. همراه مریم و مهین بر علیه من بودن و من قاطعانه از خودم و بچه‌م محافظت میکردم. دعواهای دیگه‌ای هم داشتم که با رسول بود، چون مدام تذکر میداد اینقدر بیرون که میری غش و ضعف نکن. اما آخه مگه دست خودم بود؟
هرچی هم بهش میگفتم رسول دست خودم نیست، اما میگفت تو که میدونی این مردک جهان تو این امارته، چیه هی دست به دیوار میشی و راه میری؟ چیه؟ توقع داری بیاد کمکت؟ یادمه اونقدر عصبانی شدم که گفتم حرف دهنتو بفهم رسول، من زنتم، الان بچه تو شکم منه. رسول اما گوشش به این حرفا بدهکار نبود و گفت حواست باشه تابان، حتی داشتی میمردیم نمیخوام دست جهان به انگشتت بخوره. میفهمی چی میگم؟ و این دعواها با بیشتر شدن سن بارداری من و کم کم جلو اومدن شکمم بیشتر و بیشتر میشد. مدام پاپیم میشد و میگفت خودتو جمع جور کن. این چه طرز راه رفتنه؟ این چه طرز نشستنه؟ این چه طرز خم و راست شدنه؟ و از این دست حرفا و من ترس داشتم از ماهای پیش روم. حاج جعفر اما از وقتی شنیده بود باردارم حسابی خوشحال شده بود. یعنی میشد گفت اون امارت بعد از رسول تنها کسی که خوشحال بود حاج جعفر بود و بس. یه روز بعد از صبونه گفت تابان تو بیا اتاق من. چشما همه روی من بود و پا شدم و دنبال حاج جعفر رفتم داخل اتاقش که گفت بشین بابا. رسول در رو باز کرد و اومد داخل. حاجی با دیدنش گفت مگه تو رو هم خواسته بودم؟ رسول نگاهی به هم انداخت. نه ولی خب ولی نداره پسر، برو بیرون باش، با تابان کار دارم. رسول با اینکه دلش نمیخواست ولی رفت بیرون و حاجی گفت خیلی خوب، شنیدم که قراره برام نوه بیاری. از این حرفش خجالت زده سر به زیر و آروم گفتم بله خیلی هم خوب. و از جا بلند شد و سر کمدی که توی اتاق بود رفت. جعبه‌ای بیرون آورد و باز نشست سر جاش. جعبه رو گذاشت رو میز و باز کرد و یه دستمال سفید رنگ ازش بیرون آورد که دورش گلدوزی شده بود. گلای سرخ و زرد قشنگی دور تا دور دستمال دوخته شده بود. در جعبه رو بست و اون دستمالو گرفت سمت من و گفت این مال تو. گرفتمش. دستمالو باز کردم. دعایی بود که برای بچه‌ها می‌نوشتن و تو پارچه‌های سبز می‌ذاشتن و به سرشونه بچه‌ها ویزون می‌کردن. ولی خب پارچه سبزی که دعا توش بود کلاً فرق داشت با چیزایی که من دیده بودم. حتی بچه محمدم یه دعای عادی سرشونش بود. دستی به پارچه دعا کشیدم و گفتم چقدر قشنگه. این دعا 17-18 سال دست من امانته و امروز میدمش دست صاحبش. سالی نگاش کردم و گفتم امانت؟ از کی امانت دست شماست که صاحبش منم؟ مادرت. با تعجب گفتم مادرم؟ شما میشناختینش؟ میشناختمش. پس چرا تا حالا چیزی نگفتین؟ کی بوده؟ چرا منو رها کرده؟ میدونید الان کجاست؟ نپرس تابان، نپرس. فقط اینو بدون مادر زن خوبی بود، خیلی خوب. ولی خب زندگی بد باهاش تا کرد. اهل اینجا بود؟ نه. پس چرا من اینجا؟ میگم که امانتی. از جا بلند شد و جعبه رو سر جاش گذاشت که گفتم حاج جعفر تو رو خدا بگید الان کجاست؟ کی بوده؟ چرا منو رها کرده؟ نپرس دختر جون. اینو گفت و رفت بیرون و من موندم و اون دعایی که تو دستم مونده بود و حرفای مبهم حاج رسول. چرا هر بار باید حرفی از مادرم زده میشد ولی کسی توضیحی نمیداد و جالبی قصه این بود که هیچ وقت حرفی از پدرم نبود، فقط مادرم. همونطور نشسته بودم و به روبروم خیره بودم که یهو دیدم رسول نشست روبروم و اون موقع بود که من به خودم اومدم. رسول آروم گفت نیومده کسی که بعد از حاج جعفر تنها تو اتاقش بمونه. پاشو بریم تا صداش در نیومده. از جا بلند شدم و زیر نگاه‌های هاجر خانم و مهین و مریم رفتم تو اتاق خودم، جایی که مأمن اون روزهای من بود. بعد از ورودمون رسول گفت چی شده؟ چرا رفتی داخل و اومدی این ریختی شدی؟ عین ماتم زده ها شدی. وقتی دید هیچی نمیگم دستمالو از دستم گرفت و گفت این چیه؟ از دستش گرفتم و گفتم دعاست. دعا؟ چه دعایی؟ دعایی که به سرشونه یه بچه میبندن. رسول کنجکاو دستمالو گرفت و بازش کرد و گفت چه قشنگه. واقعا اینو آقام بهت داد؟ آره دیگه. پس از کجا آوردم؟ خب چرا؟ چی چرا؟ چرا به تو داده؟ اول که بچه منه باید به من میداد. بعدم چرا به بچه‌های دیگم نداده؟ چه میدونم؟ برو از خودش بپرس. دستمالو ازش گرفتم و صبر کردم تا بره بیرون. بعدم جایی قایمش کردم که کسی به راحتی پیداش نکنه. اون دستمال واسه من ارزش گنج قارون رو داشت. رسول که رفت بیرون حلیمه اومد داخل و گفت خدا مرگم بده. چه تابان؟ چرا رنگت پریده؟ نکنه با سرگیجه داری؟ میخوای برات جوشونده بیارم؟ نه خوبم حلیمه. پس چه شد یه هوی؟
سری رفتم دستمال از اونجایی که قایم کرده بودم در آوردم و گرفتم جلوی حلیمه و گفتم حلیمه اینو میشناسی؟ دستمالو گرفتم جلو روش، کمی نگاهش کرد و گفت نه والا. یعنی تا حالا ندیدیش؟ نه، ولی چقدر خوشگله. چه دعای قشنگی هم توش نوشته. اینو از کجا آوردی؟ حاج جعفر به هم داده. باریکلا به حاج جعفر. رفته واسه نوه دعا خریده. بالا از هرچی شانس نیوردی، از پدر شوهر خوب شانس آوردی. نشستم و گفتم نه خریده که. پس چی؟ گفت امانتی دستم بوده. از مادرم. گفت دست من امانت بوده، الان باید بدم به صاحبش. حلیمه یهو وا رفت و دست به دیوار گرفت و از سر جاش بلند شد و گفت خدا به خیر کنه. چیو حلیمه؟ چیو خدا به خیر کنه؟ بهش میگم مادرم کی بوده؟ میگه آدم خوبی بوده. میگم کجاست؟ میگه نپرس. حلیمه تو رو خدا تو بگو اگه چیزی میدونی. من که دیگه دارم دیوونه میشم. من که 1000 بار بهت گفتم تابان. من چیزی نمیدونم. عصبی گفتم دروغ میگی. وگرنه حرفم تموم نشده بود که دوباره سر و کله هاجر خانم پیدا شد. اما به محض دیدن ما انگار متوجه حالت غیرعادی ما شده باشه که گفت دعوا میکنید؟ حلیمه زودتر به خودش اومد. نه خانم جان، دعوا چرا؟ تابان حالش خوش نبود منم. خیلی خوب، بیا برو، یالا. حلیمه با اینکه دلش نمیخواست بره، ولی خب حرف هاجر خانم رو نمیشد زمین انداخت. رفت، ولی دم در قبل از بستن در دست روی دهنش گذاشت که یعنی سکوت کنم. دستمالو که کنارم بود زیر دامنم قایم کردم که یه وقت هاجر خانم نبینه. چرخی توی اتاق زد و بالای اتاق نشست و گفت خب بگو ببینم حاج جعفر چی کارت داشت؟ شونه بالا انداختم. هیچی. واسه هیچ برد تو رو توی اتاقش و رسولم راه نداد. واقعا هیچی نبود. همون حرفا و نصیحتای همیشگی. آهان. چرا اون وقت فقط اختصاصی تو رو میبره واسه نصیحت کردن؟ چشمامو بستم تا عصبانیتمو کم کنم و نفس عمیقی کشیدم و گفتم هاجر خانم لطفاً از خودشون بپرسید. خم شد طرفم و همونطور که چشماشو ریز کرده بود گفت اگه میخواستم از اون بپرسم میرفتم اتاق اون، نمی اومدم اینجا. پس جواب بده، بگو ببینم چیا گفت. دلم میخواست حرصمو خالی کنم روش. چیزایی توی مغزم بول میخورد که حاجی اصلاً در موردش حرف نزده بود. ولی مگه چی بود؟ نهایت اگه میفهمیدم میگفتم نخواستم حرفای اصلیشو بگم. واسه همین گفتم گفت خوبه که پسرش سر به راه شده و دنبال کارای قبلش نمیره. گفت زن زندگی پسرش منم. من سر به راهش کردم. سر عقلش آوردم. در کل ازم تشکر کرد. آخ که توی اون لحظاتی که هاجر خانم با شنیدن حرفای من هرس میخورد چقدر لذت میبردم. هاجر خانم هرسی از اتاق زد بیرون و من موندم و 1000 تا سوال توی سرم، ولی نه هیچ جوابی من داشتم واسه اون سوالا، نه پیدا میکردم کسی که بخواد بهم جواب بده در موردشون. روزها از پی هم میگذشت و زندگی روی روال بود. حال من اما گاهی اونقدر بد میشد که با دیدن هر نوع آب و غذایی بالا می آوردم و همین باعث شده بود هاجر خانم بهونه دستش بیاد و مدام میگفت چقدر ناز و ادا داری دختر. مردم چند تا میزان کسی صداشون رو نمیشنوه. چیه اینقدر ادا در میاری؟ ولی من واقعا دست خودم نبود. حالم بد بود. تا اواخر ماه سوم همین بساط بود و از بس نمیتونستم چیزی بخورم، شده بودم پوست و استخون و همین صدای رسول رو در آورده بود و مدام میگفت یه پرده گوش به تنت نیست. اونقدی بی توجه به وضعیتم بود که حتی توی اون حال و روزم میخواست باهاش باشم و این واقعا دردآور بود واسه من. آزار و اذیت‌های مهینم که بماند. هیچ وقت فکر نمی‌کردم زیر اون صورت آروم و معصوم و بی‌زبون این همه خشم و نفرت باشه و خوب داشت خودش اون مدت نشون میداد. حتی گاهی وقتی میدید من چه حالی هستم و حلیمه نبود بهم کمک کنه، میستاد دم در اتاقش و دستاشو به سینه‌اش میزد و با نیشخندی نگام میکرد. هرچی بود من باید مواظب خودم و بچه‌ای توی شکمم میبودم، چون من جز خدا کسی رو نداشتم. حلیمه طفلکم که بیشتر از این از دستش بر نمیومد. هرچی نبود اون از خدمه امارت بود و نمیتونست اونطوری که باید به من برسه، چون هاجر خانم راه و بیراه اونو راهی مطبخ میکرد. اوایل ماه 4 بود که یکم از اون حالا هوا در اومدم و تونستم روزی چند وعده غذایی کم بخورم. ولی خب مشکلات دیگه داشتم. بلقیس مدام میومد سر میزد و میگفت به این دختر برسید که آب شد. ماه 4 بودم. آخرای تابستون بود و همه مشغول جمع کردن محصولات. مردا خیلی کم خونه می اومدن و زنا هم مشغول کمک کردن بودن. حتی یه روز صبح که حالم بهتر بود
لباس مرتبی پوشیدم و رفتم تا توی حیاط کمی راه برم. حلیمه اما منو که آماده دید گفت کجا به سلامتی؟ میرم تا بیرون. خسته شدم بس که در و دیوار اتاقو دیدم. حرفمو که شنید همراه هم شد. گوشه‌ای از حیاط عمارت محصولات باغ‌ها رو که چیده بودن رو هم ریخته بودن و زنا مشغول سوا کردن میوه‌های سالم از خراب بودن. هاجر خانم بالای سرشون ایستاده بود تا مثلا کارشون رو خوب انجام بدن. ما رو که دید جلو اومد و رو به حلیمه گفت تو چرا بیکاری حلیمه؟ من خانم جان. خب معلومه. حواسم به تابانه. وا مگه تابان چشه که حواست بهش باشه؟ خودش که کار نمیکنه هیچ تو رو هم از کار کردن انداخته. یه تکونی به خودتون بدید بابا. مفت میخورید و میچرخید. حلیمه که این حرفا رو شنید آروم در گوشم گفت تو خوبی تابان جان؟ آره حلیمه خوبم. تو برو صداشو در نیار. بعد از جدا شدن حلیمه کمی دیگه قدم زدم و بعد نشستم روی یکی از تختا. اون مدتی که حال خوبی نداشتم از همه چیز و همه کس بی خبر بودم، ولی خب تو صحبت‌های دیگرون فهمیده بودم که جهان خان کارش گیر افتاده و نتونسته پیش ببره. واسه همین برگشته تهران تا بلکه بتونه راهی برای پیش بردن کارش پیدا کنه. اون روز همونطور که نشسته بودم رو تخت دیدم در عمارت باز شد و اتومبیل جهان اومد داخل. نگاهم روی اتومبیلش بود. ازش پیاده شد و بی توجه به اطرافش ساکی ازش برداشت و همونطور سر به زیر راه افتاد سمت ساختمون. نگاه من اما روی اون بود. مرد جذاب و خوش قد و بالایی بود. صورت کشیده با چشم و ابروی مشکی. موهای دست مشکیشو مدلدار کوتاه می‌کرد و رو به بالا می‌زد. با اون پیراهن و شلوار اتو کشیده‌اش که هیچ وقت خطی روش نمی‌افتاد و اون کفشای همیشه از تمیزی براقش میتونست هر کسی رو جذب خودش کنه. تو دلم گفتم مبارک صاحبش. ولی بلافاصله به خودم نهیب زدم. این ذلیل بمیری تابان. تو که میدونی شوهرت چقدر رو این مرد حساسه. پس واسه چی داری بر نگاش میکنی رو این حرفا رو با خودت میزنی؟ جهان اما بی توجه به آدمای توی حیاط از پشت سر من عبور کرد و رفت تو ساختمون. راستش یه جورایی به هم برخورد که چرا هیچ محلی به هم نداده. چون همیشه حتی شده بود سلام علیکی میکرد. پیش خودم گفتم شاید ندیده. کمی که نشستم حلیمه چشم هاجر خانومو که دور دید اومد پیشم و گفت پاشو جونم، پاشو برو داخل. هوا یکم خنک این وقت صبح، یه وقت میچایی. گفتم خوبم حلیمه. به خدا دلم نمیخواد برم تو ساختمون. میدونم جون دلم. ولی خیلی ضعیف شدی. پاشو تا هاجر خانم ندیده من اومدم اینجا و خراب بشه رو سرم. بی‌حوصله گفتم باشه حلیمه. تو برو منم میرم. اون که رفت منم از جا بلند شدم و رفتم تو عمارت. کسی تو سالن نبود. معمولاً هم مهین هم مریم تو اتاقشون سرگرم بچه‌هاشون بودن. مریم هم کم کم عادت کرده بود به بچه‌شو، خودش بیشتر کاراشو میکرد. البته من فکر میکردم توپ و تشرای محمدم بی تاثیر نبوده. از اونجایی که دوست نداشتم برم توی اتاق و کسی هم تو سالن نبود، کنار پنجره ایستادم و محو تماشای بیرون شدم که صدای پای از بالای پله‌ها باعث شد ناخودآگاه سرمو بگردونم سمت اونور. جهان خان بود. با سرعت داشت پله‌ها رو دوتا یکی میومد پایین. با همون عجله‌ای که از سرعتی که داشت پیدا بود، نگاهش به من که افتاد دست به نرده‌ها گرفت و سرعتش رو آروم کرد و پای پله‌ها مکسی کرد. انگار میترسید کسی ببینتش. چه شرخوند و چون کسی رو ندید آروم آروم جلو اومد و گفت سلام. آروم گفتم سلام. رسیدم بخیر. ممنون. خوبی؟ شنیدم ناخوش احوال بودی. ممنونم. خدا رو شکر بهترم. نگاهی به صورتم انداخت و ادامه داد اما رنگ و رود هنوزم خوب نیست. سر به زیر انداختم و گفتم میگذره. راستش ازش خجالت میکشیدم که بخوام بگم به خاطر آبستن بودنمه. البته که اون خودش خبر داشت حتما. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که صداش اومد که گفت کاری چیزی داشتی؟ من همینجام تو عمارت. میدونم اهل عمارت زیاد دوست ندارم با من ارتباط داشته باشی، ولی در هر صورت میتونی رو کمک من حساب کنی. سرمو انداختم زیر و تشکر کردم. کمی که به سکوت گذشت سرمو بالا گرفتم. داشت مستقیم نگاه میکرد. نگاه منو که دید کلافه گفت من با اجازت داشتم میرفتم. سری تکون دادم و رفت. ولی باز برگشت و گفت مراقب خودتو، اون کوچولوت باش. نمیدونم چی شد که ناخودآگاه از دهنم در اومد و گفتم شما هم. نگاهش رنگ گرفت. لبخند کمجونی زد و گفت چشم. نمیدونم چطور اون حرف دهنم اومده بود. من چرا باید به جهان بگم مواظب خودش باشه، اونم با اون لحن صمیمی. نگاهم به جای خالیش بود و متوجه حضور مهین نشده بودم که یهو از پشت سرم گفت چه خبر؟ ترسیدم و برگشتم عقب.
این زن انگار دیوونه بود. نمیدونست اینطور پشت سر زن حامله نمیان. دست روی سینم گذاشتم و گفتم قبض روح شدم. دست پشت کمرش زد و با اون هیکل گرد و قلمبش جلو میستاد و گفت چرا؟ مگه کار خلافی میکردی؟ با این حرفش یهو ترسیدم. نکنه اون منو با جهان دیده بود. البته که کاری نکرده بودم. فقط چند کلمه حرف زده بودیم. ولی خب رسول حتی مخالف نفس کشیدن ما توی یه فضا بود. چه برسه به حال احوال. ترسیده گفتم نه، چه کار خلافی؟ کی بود از در با عجله بیرون رفت؟ نفس عمیقی کشیدم. پس جهانو ندیده بود. اون قدری هم سیاست نداشت که دیده باشه و به روی خودش نیاره. واسه همین با خیال راحت گفتم من چه میدونم؟ روزی 1000 بار یکی میره و یکی میاد. مگه من باید از همه خبر داشته باشم؟ حق به جانب گفت از چرا رنگت پریده؟ گفتم من این مدت همیشه حالم همینه. مهین پیله کردی یا؟ یهو با تشر گفت مهین خانوم تکرار کن تا یادت نره. نفس عمیقی کشیدم و پناه بردم تو اتاق و داشتم تو دلم خدا رو شکر می‌کردم که مهین جهانو ندیده بود که یهو صدای جیغ و داد از حیاط عمارت بلند شد. سراسیمه دویدم بیرون. مریم و مهینم داشتم میرفتم سمت در ورودی. توی ایوون ایستادیم. زنا دور کسی جمع شده بودن و جیغ و داد از اطراف میومد و هر کسی گوشه‌ای میدوید. میون جمعیت چشمم به حلیم خورد که اونم داشت مثل بقیه جیغ میزد و تو صورتش میزد. خواستم از پله‌های ایوون پایین برم که حلیمه از همون دور متوجهم شد و داد زد نه یا تابان، نه یا پایین. از همون راه دور گفتم چه خبره حلیمه؟ چی شده؟ مار خانم. با تعجب گفتم مار؟ جهان خان در حالی که با چند تا از مردا میدویدن اومدن سمتی که زنا جمع شده بودن. زنا رو کنار زدن و جهان خان داد زد برید عقب، بالا سرش نباشید تا بتونه نفس بکشه. نمیدونستم اونی که اون وسط کیه، ولی هر کی که بود دلم براش میسوخت. زنا متفرق شدن و حلیمه پاتون کرد و اومد پیش من و گفتم چی شد یهو؟ فقط دیدیم 2 نفر یهو افتادن زمین و بعد یه مار به این بزرگی رفت پشت ساختمون. مریم بچه‌شو محکم گرفت و دوید داخل. مهینم بچه‌هاشو جمع و جور کرد و برگشت داخل ساختمون. حلیمه هم رو کرد به من و گفت برو داخل. تو اومدی اینجا چی کار؟ خب کی رو زده؟ کوکب و نعمت. ای وای، خدا کنه چیزیشون نشه. جهان از همون دور داد زد یه چاقوی تمیز بدید زود. هر کسی یه طرف میدوید ولی کسی کاری نمیکرد. راه تا مطبخ زیاد بود. واسه همین به حلیمه گفتم تو اتاق لبه یه تاقچه یه چاقو هست، بدو بیار. حیاط تقریبا خالی شده بود. از پله ها پایین رفتم. هاجر خانمم ترسیده رفته بود داخل. هر کسی به فکر جون خودش بود. ولی خب ماری که 2 نفر رو زده بود الان جرأت بیرون اومدن نداشت. حلیمه چاقو رو آورد و من ازش گرفتم و بالای سر جهان رسیدم و دادم دستش. نگاهی به هم انداخت و گفت نگاه نکن. سرمو برگردوندم. میدونستم میخواد چی کنه. زخمو میبرید و بسه رو میکشید بیرون. قیامتی به پا بود. خدمه این ور و اون ور میرفتن و معلوم نبود دارن چی کار میکنن. انگار خبرها هم زود به گوش حاجی رسیده بود. چون هنوز زخم دومین نفر رو نبسته بود که در عمارت باز شد و حاج جعفر و رسول اومدن داخل. حاجی سراسیمه اومد سمت ما و گفت چی شده؟ مار کجا بوده اینجا؟ جهان خان بلند شد. بالاخره روستا سمو جان از یه جایی اومده دیگه. آخه هیچ وقت نبوده. اونم زهرناک. هر چیزی پیش میاد عمو جان. نمیشه گفت چون هیچ وقت نبوده الانم نباید باشه. محو تماشای حاج جعفر و صحبتاش با جهان بودم که یهو چشمم خورد به رسول که غضبناک داشت ما رو نگاه میکرد. آخه جهان وقتی بلند شده بود از سر جاش دقیقاً کنار من ایستاده بود. خواستم خودم رو از اون موقعیت نجات بدم که صدای رسول مانعم شد که گفت تو اینجا چی کار میکنی تابان؟ من سر و صدا رو شنیدم اومدم بیرون مثل همه کو همه؟ زنای عمارت کدومشون بیرونن که تو بیرونی؟ حاج جعفر که دید پسرش عصبانیه گفت رسول آقا. ولی رسول توجهی نکرد. جهان خان خودشو کمی عقب کشید و آروم گفت شاید مقصر منم. چاقو خواستم و زود به هم رسوندن. رسول عصبانی تر از قبل جلو اومد و گفت مگه زن من کلفت توه؟ یعنی تو این عمارت به این بزرگی کلفت نبود که تو از زن من میخوای برات چیزی بیاره؟ آروم گفتم رسول جان خودم خواستم کمک کنم. وضعیت بدی بود. 2 نفر داشتن جلو رومون جون میدادن. اون وقت تو میگی چرا کمک کردم؟ هرچی هم باشه تو نباید بیرون باشی. تو هم مثل زنای دیگه ی عمارت باید میرفتی داخل. حالا هم یالا برگرد داخل.
زیر چشمی نگاهی به جهان انداختم که بی خود و بی جهت جلوی همه مقصر شده بود و راه افتادم سمت ساختمون. حلیمه هم اومد هم قدمم شد و آروم زیر گوشم گفت چش هار شده. جوابشو ندادم، اما صدای حاجی رو میشنیدم که میگفت چته رسول، توی این موقعیت خوبه هر کسی بره داخل قایم بشه؟ پس این دوتا بدبختی که اینجا داشتن جون میکندن چی؟ رسیده بودیم به ساختمون و دیگه نشیدم رسول چی جواب داد، ولی پشت سرمو که نگاه کردم دیدم داره میره سمت در عمارت. اون شب سر سفره شام رسول بود، ولی حتی نگاهی هم سمت من نمینداخت. ولی جهان خان نبود و هاجر خانم در جواب سوال حاج جعفر که پرسید پس جهان کو؟ گفت توی اتاقش، تهران که میره و برمیگرده تا مدتی کسر شنش میاد با ما هم سفره بشه. حاج جعفر نشنیده گرفت و گفت حواستون باشه، چند روزی بچه‌ها رو نذارید بیرون برن تا بتونیم ما رو گیر بندازیم. خودتونم با احتیاط رفت و آمد کنید. همه چشمی گفتن و اون شب تموم شد. آخر شب اما با اینکه نوبت اتاق ما نبود، رسول اومد پیش من. اخماش حسابی تو هم بود. بی هیچ حرفی لباساشو عوض کرد و رفت زیر لحاف. چیزی نگفتم. داشتم موهامشو نمیزدم که توی حرکت ناگهانی نمیدونم که از سر جاش پا شد و اومد موهای منو از پشت گرفت و گفت خیلی دلت میخواد جهان موهاتو اینجوری ببینه؟ نه. عصبی از این حرکت ناگهانی و حرف زشتی که زده بود برگشتم سمتش که باعث شد موهام بیشتر از قبل کشیده بشه. اخمامو تو هم کردم و گفتم حرف دهنتو بفهم رسول، من زنتم، ناموستم. بدبختی همینه که زنمی. تو چرا هر بار کاری میکنی که جهان پیشت باشه؟ مستحصل نگاش کردم و گفتم من کاری نکردم. نه خیر، من تو رو خوب میشناسم. میدونم چه آدمی هستی و چطور ما رو از اونش بیرون میکشی. موهام تو دستش بود و داشت حرصش رو سر موهام خالی میکرد که گفتم رسول دردم میاد، نکش دیگه. میکشم که دردت بیاد، که بفهمی من شوهرتم و با هیچ مردی جز من نباید حرف بزنی. گفتم به خدا من با هیچ بنی بشری حرف نزدم. پس چرا بیرون بودی؟ هان؟ چرا وقتی همه داخل بودن تو بیرون بودی؟ اون شده بود قهرمان و تو براش دلبری میکردی، مگه نه؟ در حالی که انگار یکی قلبمو چنگ مینداخت گفتم خجالت بکش رسول، خجالت بکش. همونطور که موهام تو چنگش بود چونمو با دست دیگش گرفت و گفت ببین منو هم با همین کارا از راه بدر کردی، ولی کور خوندی. نمیذارم منو خرفرز کنی. بعدم مثل بار اولی که توی طویله اون بلا رو سرم آورده بود دوباره همون کارو با هم کرد و نگم از حال و روزم توی اون لحظات که از ثانیه اون شب نفرت داشتم و هر لحظه حالت تهوع می اومد سراغم و عق می زدم. ولی رسول بی توجه به حال و روز من کار خودش رو می کرد. اونقدر احساس حقارت به هم دست داده بود که شروع کردم به حقیق کردن. رسول اما با بیرحمی کامل گفت اینقدر فین نکن، میخوام کپه مرگم رو بذارم. گذشت. اون شبم گذشت مثل همه روزای خوب و بد من که البته بیشترش بد بود. صبح یادمه با درد زیادی بیدار شدم. رسول نبود. کمی این ور اون ور شدم تا بلکه درد کم بشه، ولی نه، انگار این درد دست بردار نبود. به هر بدبختی بود بلند شدم و کمی راه رفتم تا بلکه دردم کمی کمتر بشه، که البته کمتر شد، ولی هنوزم کمی درد داشتم. نمیخواستم برم سر سفره، ولی وقتی حلیمه اومد دم در و گفت هاجر خانم گفته بیای سر سفره، مجبور شدم برم. حلیمه که حال روزمو دید گفت تابان خوبی؟ چرا رنگت عین میت شده؟ نمیدونم حلیمه، از صبح درد دارم. درد چرا؟ چه میدونم، سرم. و بعد دیگه نفهمیدم چی شد. جلو چشمام سیاهی رفت و دنیا تیره و تار شد. چقدر گذشت نمیدونستم. فقط میفهمیدم کسی به صورتم سیلی میزنه و صدای حلیمه میومد که میگفت تابان خدا مرگم بده، چه شد یهو؟ کم کم انگار گیجی داشت از بین میرفت. چشممو باز کردم. سرم تو بغل حلیمه بود و بقیه بالا سرم بودن. هاجر خانم تا چشمای بازمو دید گفت حالا 5 تا خودم زاییدم، عروس و دخترامم دیدم موقع بارداری. این ادا اصولا رو کسی نداشته. جمع کن خودتو دختر. خدا رو شکر کن مردا نبودن، وگرنه اینطور ولو شدن جلو مردا. والا من که خجالت میکشم. سعی کردم بلند بشم، اما زیر دلم درد میکرد. وقتی خیالشون راحت شد که به هوش اومدم، همشون از اتاق بیرون رفتن و اشکای من شروع کرد بریختن. دلم میخواست میمردم، اما این حال و روزم نبود. اما مگه دست من بود؟ اون پسر لنده هورش کاری با هم کرده بود که به این حال افتاده بودم.
حالا هم مادرش ایستاده بود بالا سرم و منو سرزنش میکرد. هرچی هم حلیمه دلداری میداد اشکم بند نمیومد. دست آخرم گفتم بسته حلیمه، دلداری بی خود نده. بی خود کدوم دختر؟ میگم توجه نکن. مگه تا حالا توجه میکردی؟ نه، کار خودتو بکن. راستش دلم پر بود از حرف و کارای رسول. حالا هم ننش، ولی دردم امونمو بریده بود. واسه همین به حلیمه گفتم گوره بابای رسول و ننش. نکنه بچم چیزیش بشه. درد دارم. خاک بر سرم. بذار برم بلقیسو خبر کنم. گفتم هاجر خانوم، نگران نباش. جوری میرم که اون نفهمه. با این حرف حلیمه کمی آروم گرفتم. وقتی که رفت چشمامو بستم و چرتی زدم. از سر و صدای بیرونم و چرتم پاره شد. صدای هاجر خانوم بود که میگفت خوبه والا. بی خبر از من و زیر گوش من کار میکنن. حلیمه، تو هم چوب خطت پر شده ها. کاری نکن از نون خوردن بندازمت. و پشت بندش صدای بلقیس اومد. خانم جان، خب عروست درد داشته. اومده خبر آورده. به جای تشکرته. هاجر خانوم گفت چرا نیومد به من بگه؟ خب شاید هول کرده که یهو اومده. سخت نگیر. لحظاتی بعد در اتاق باز شد و بلقیس اومد داخل و رو به من گفت چته دختر؟ ببینمت. خون ریزی هم داری؟ نه، ندارم. حلیمه و هاجر خانومم اومده بودن داخل. بلقیس رو بهشون گفت لطفاً برید بیرون. زن آبستن که دیدن نداره. اونا که رفتن بلقیس منو معاینه کرد. بچه چیزیش نیست، ولی حال روز تو اصلاً خوش نیست. گفتم آره والا، مدام مریض احوالم. خسته شدم دیگه از این وضعیت. کاش میشد چشممو ببندم و دیگه باز نکنم. زیر لب استغفراللهی گفت و ادامه داد ضعیف شدی دختر، باید تقویت بشی، وگرنه این بچه هم تو شکمت جون نمیگیره. بعد آروم ادامه داد واقعا دختر به مادرش میره. آروم گفت، ولی من شنیدم و گفتم چی گفتی بلقیس؟ من هیچی، میگم باید تقویت بشی. نه اون تهش گفتی دختر به مادرش میره. مگه تو مادر منو میشناختی؟ نه والا، من از کجا بشناسم؟ ترس و نگرانی اما توی صورتش بود که هیچ وقت اینجوری ندیده بودمش. دستشو گرفتم و گفتم بلقیس، تو رو خدا تو یکی دیگه به هم دروغ نگو. من خودم شنیدم گفتی. همینجوری یه چیزی گفتم خانم جان. مگه میشه آدم همینجوری حرف این مدلی بزنه آخه؟ بگو تو رو خدا، بگو مادرم کی بوده؟ الان کجاست؟ چرا کسی هیچی نمیگه؟ من فکر میکردم یه بچه بی کس و کارم، ولی از همه طرف نشونه هایی از مادرم میاد برام. خب یکیتون حرف بزنید دیگه. دغمرگ شدم. دستامو گرفت و سعی کرد آرومم کنه و گفت ببین تابان، مادرت زن خوبی بود، خیلی خوب. ولی خب چی؟ همه همینو میگن. همه کیان تابان؟ تو، حاجعفر، حلیمه. ولی خب نمیگید کی بود. چی شده؟ زنده است یا مرده؟ دستامو ول کرد و گفت پس حرفایی هم زدن. چه حرفایی؟ تو میگی حاجی و حلیمه. خب اینا هم مثل تو یه کلام میگن و قفل میکنن. ولی خب هاجر خانم ازش بد میگه خونه خراب کن بوده. با شنیدن این حرف از زبونم صداشو خیلی آروم کرد و گفت توف به ذات هاجر، اینا رو ول کن. شاید خودم برات گفتم، ولی نه الان. خب چرا بلقیس؟ چون حالت خوب نیست و من میدونم به خودت رسیدگی نمی‌کنی. اما اینطور فایده نداره. باید وضعیت تو بدتر از اون چیزی که هستی بهشون بگم، بلکه کمی بهت برسن. میگم باید به رخت خواب بخوابی. با التماس گفتم نه تو رو خدا. چرا؟ من نمیتونم بخوابم به رخت خواب که. نمیخواد که واقعا بخوابی. من میترسونمشون، بلکه یکم بهت بیشتر رسیدگی کنن. بعدم دیگه منتظر جواب من نموند و صدا زد حلیمه، هاجر خانومو صدا کن بگو بیاد. لحظاتی بعد دوتایی اومدن داخل. بلقیس رو کرد به هاجر خانوم و گفت والا توقع نداشتم ازتون. این دختر حال روزش این باشه و تازه خبرم کنید. حلیمه تفلک که ترسیده بود و رنگ برو نداشت گفت خدا مرگم بده. طوری شده؟ نشده، ولی به همین روال پیش بره میشه. هاجر خانوم گفت یعنی چی؟ یعنی این که این بچه پایین هاجر خانوم. اینم که 3 ماه هیچی نخورده، جون نداره. فعلا باید استراحت کنه تا کمی جون بگیره. بازم میام سراغش. ولی اگه اتفاقی افتاد نگید بلقیس نگفته بودا. به هر حال حواستون باید بهش باشه. از من گفتن. هاجر خانومم رفت دنبالش. حلیمه با چشمای پر از اشک گفت الهی بمیرم برات. چرا آخه؟ گفتم سلیمه. یکم پیازداغشو زیاد کرد
خواست هاجر خانم کمتر با حرفاش اذیتم کنه. حلیمه اشکاشو با گوشه چارقدش پای کرد و با لبخند گفت عجب، پس این بلقیس ذلیل مردم خوب بلد نقش بازی کنه. اشاره کردم تا حلیمه بیاد کنارم بشینه و گفتم اما من میترسم حلیمه، اگه واقعا بچم چیزیش بشه چی؟ من دلم فقط به همین بچه خوشه. نترس جونم، چیزی نمیشه، به خوشی بغل میگیریش. ایشالله زیر لب گفتم و دیدم هاجر خانم تو آستانه یه در ایستاده. پرغیظ و غضب نگام کرد و گفت کور از خدا چی میخواد؟ 2 تا چشم بینا. بس که تنبلی، خدا برات خواسته بخوابی به رخت خواب. بعدم رو کرد به حلیمه بلقیس سپرده از جاش بلند نشه. اگه اتفاقی بیفته از چشم تو میبینم. چشم خانم جان، 6 دنگ حواسم بهشون هست. و اینطور بود که از اون روز من کارم فقط خوردن و خوابیدن شده بود. از ترس بود یا هرچی، من اینا هاجر خانومم دیگه کمتر به پر و پا میپیچیدن. انگار هاجر خانوم با رسولم حرف زده بود که اونم کمتر به هم پیله کنه. توی اتاق راه میرفتم و گاهی با کمک حلیمه تا توی حیاطم میرفتم. حالم در کل خیلی بهتر بود و من احساس میکردم به خاطر استراحت نیست، به خاطر شرایط روحیم بود که مستعدتر شده بود. بلقیسم هفته یه بار میومد سر میزد و هر بار تاکید میکرد که نازدار باشم. میگفت بذار بفهمن داری نوشونو هم میکنی. حاج جعفرم که فهمیده بود واسه چی من دیگه سر سفره نمیرم و چه خبراییه، حالمو مدام از حلیمه میپرسید. یه روز غروب بود که در اتاقو زدن. حلیمه درو باز کرد. حاج جعفر پشت در بود. با دیدن حاج جعفر یهو قالب تویی کردم. اصلا سابقه نداشت که حاج جعفر بخواد سرکشی به اتاق کنه. اصلا در شأن اون نبود. همونطور که تو جایی که همیشه پهن بود نشسته بودم، سری خودم رو جمع و جور کردم و اومدم بلند شم که گفت بشین دخترم. خوبی؟ معذب از این که اجازه نداده بود بلند شم، سر جام کمی جا به جا شدم و گفتم بله، شکر خدا بهترم. حلیمه پشتی و دوشکشه‌ای بالای اتاق گذاشت و حاج جعفر روی اون نشست. دخترم، چرا گذاشتی کار به اینجا بکشه که نتونی سر سفره هم بیای؟ همونطور که سرم پایین بود گفتم والا من کاری نگفتم تو کاری کردی. گفتم تو باید حواست به خودت و بچت باشه. آروم سرمو بالا آوردم و نگاهی به صورت مهربونش انداختم. خدا میدونه که چقدر من این مرد رو دوست داشتم. زیر لب گفتم چشم، از این به بعد حتما هست. چیز لازم نداری دخترم. آخ که وقتی به هم میگفت دخترم انگار دنیا رو به پام میریختن. کیلو کیلو قند آب میشد تو دلم. کاش من دخترش بودم واقعا. اما خب من شانس این که دخترش باشم و نداشتم. اما همین که عروسشم شده بودم یعنی بخت با هم یار بود. حیف که رسول اصلا شباهتی به آقاش نداشت. فکر و خیالاتم و پس زدم و گفتم نه ممنونم، به لطفتون همه چی هست. خیلی خوبه. اما هر چی خواستی و هر کاری داشتی کافیه به حلیمه بگی. خب چشم. راستش عیادت اون شب حاج جعفر اونقدری به من چسبید که حلیمه همون شب گفت انگار حاج جعفر معجزه کرده، رنگ و رود باز شده دختر. گفتم خب کم چیزی نبود حلیمه. راستش این کارش خیلی واسم مهم و ارزشمند بود. میدونی که مردا هیچ کدوم از این کارا نمی کنن. اونم کی؟ حاج جعفر معروف، خانه آبادی. میدونم دخترم، ولی خودت داری میگی حاج جعفر. حاج جعفر واقعا فرق داره. فکر نمی کنم لنگش رو بشه پیدا کرد. سری تکون دادم که گفت میگم تابان. رسول چی؟ گفتم رسول نه خوبه نه بد. میدونی که یه جورایی انگار یه اتفاق عادیه. حلیمه رو ترش کرد و گفت عادیه دیگه، زنش مدام آبستن بوده، معلومه دیگه این چیزا به چشمش نمیاد. گفتم خب باشه، ولی اون که شرایط منو نداشته باشه جونم. ولی مردا معمولا کاری به این مسائل ندارن. تو هم سخت نگیر، حواست به بچت باشه. مهم اینه که داری استراحت میکنی و دیگه هم کاری به کارت ندارن. رسول خیلی عادی و معمولی با قضیه برخورد کرده بود و اصلا انگار عین خیالش نبود که بلقیس اون حرفا رو زده. و نهایت محبتی که کرده بود تو اون مدت این بود که هر بار منو میدید میپرسید بهتری؟ همین. از جهان خانم هیچ خبری نداشتم، چون دیگه سر سفره هم نمیرفتم و اصلا نمیدونستم هست یا نیست، یا اصلا داره چی کار میکنه. فقط خوبیش این بود که دیگه سر اون من و رسول هیچ دعوایی با هم نداشتیم و همین به همه چیز میارزید. روزها گذشت و اواخر مهر ماه بود. دیگه کاروبار کشاورزی و باغم تموم شده بود. محصولات همه فروخته شده بود و
اون موقع از سال معمولا خانواده حاج جعفر چند روزی رو برای استراحت و خرید میرفتن شهر و فقط خدا میدونست که چقدر من همیشه دوست داشتم میتونستم باهاشون برم. ولی همین اولین سالی که عروسشون شده بودم آبستن بودم و بد حالم بودم. با اینکه حالم بهتر بود ولی هاجر خانم گفته بود تابان اجازه نداره با همون بیاد. نمیشدم حرفی زد. یعنی نمیتونستم بگم واسه سفر حالم خوبه ولی واسه توی امارت حالم بده. البته ترجیح هم این بود که نرم. سرگیجه ها اذیتم میکردن. رسول اول میخواست باهاشون نره و پیش من بمونه. ولی هاجر خانم گفته بود نه. گفته بود تو باید مهین و بچه‌هاتو همراهی کنی. مگه اونا چه گناهی کردن؟ یادمه شبی که صبحش قرار بود راهی بشن، رسول اومد اتاقمون و گفت تابان من باید با بچه‌ها و مهین برم. تو هم حواست به خودت باشه. کسی توی ساختمون نیست. البته اگه بود که من راهی نمی‌شدم. خدا رو شکر جهانم انگار بالاخره داره بارو بندیلشو جمع میکنه بره خونه نصیرخان. واکنشی نشون ندادم که گفت شنیدی چی گفتم؟ شنیدم. خب که چی رسول؟ چی بگم؟ بره نره به من چه؟ باریکلا همینه. به تو چه؟ چیزی نمیخوای واسط از شهر بخرم؟ بی‌حوصله گفتم نه دست درد نکنه. اون شب تا دیر و خواب به چشمام نمیومد. به چیزهای مختلف فکر میکردم. به اون چند وقتی که اونجا تو امارت زندگی کرده بودم و روزایی که از سر گذرونده بودم. به اینکه اگه اون شب نحس عروسی محمد خان فیلم یاد هندستون نکرده بود و واسه فرار از شلوغی نرفته بودم پشت مطبخ، شاید الان اینجا نبودم. سودای ازدواج با یه مرد سوار بر اسب سفیدو داشتم که بیاد و منو از کلفتی کردن توی این امارت نجات بده و ببرتم یه جای دور توی خونه کوچیک تا واسش خانومی کنم. اما حالا کجا بودم؟ افکارمو پس زدم و به این فکر کردم که جهان چرا میخواد بره؟ مگه نه اینکه حاج جعفر سفت بهش گفته بود باید اینجا بمونه؟ نکنه رسول باعث شده بود که بره؟ هرچی بود بی اختیار دلم گرفته بود. انگار جهان تو اون مدت شده بود عضوی از خانواده و گاه و بیگاه دیدناش باعث شده بود به حضورش عادت کنم. صبح روز بعد همه راهی شدن. توی ساختمون فقط من موندم و حلیمه و چند نفری که کارای ساختمونو میکردن. حلیمه همون روزی که مسافرها رفتن گفت تابان جان اگه کاری نداری من یه سر برم تا حمومو برگردم. گفتم نه برو من فعلا خوبم. حلیمه که رفت منم کمی قدم زدم و رسیدم پای پله ها. نگاهم به بالا بود. کسی اون اطراف نبود و وسوسه شدم برم بالا. اما با این وجود بازم دور و بر پاییدم و آهسته قدم برداشتم. وقتی رسیدم پشت در اتاقی که جهان توش بود دستگیره رو به پایین فشار دادم اما قفل بود. پوفی کشیدم و خواستم برگردم که دیدم دست کلیدی توی قفلی که از درای بالاست. حد زدم کلید اتاق جهانم تو همون باشه. دست کلیدو برداشتم و شروع کردم به امتحان کردن کلیدا. اما هیچ کدوم نبود. داشتم ناامید می شدم. مدت زیادی سر پا مونده بودم و سرم داشت گیج می رفت که بالاخره یک کلید بهش خورد. کلید که توی قفل چرخید خنده نشست روی صورتم و آروم گفتم آفرین تابان خانم بالاخره موفق شدی. اصلا نمیدونستم دنبال چی هستم ولی خب مشتاق بودم اتاقشو ببینم. درو باز کردم و وارد شدم. همه جای اتاق مرتب و تمیز بود. رسول گفته بود میخواد بره خونه نصیرخان ولی خیلی عجیب بود. آخه همه وسایلش اونجا بودن. پس این یعنی هنوز نرفته بود. بالای سر میزی که تو اتاق بود ایستادم. چند تا برگه بود که چیزی ازشون نفهمیدم. سواد داشتم ولی در حد خوندن و نوشتن. بچه که بودم چند سالی حاج جعفر منو فرستاده بود مکتب ولی خب در حد همون خوندن و نوشتن بود. و آخ که چه دعواهایی که هاجر خانم سر مکتب رفتن من نکرده بود. برگه ها رو مرتب گذاشتم سر جاشو چرخی تو اتاق زدم. پشت کمد اتاق اما چیزی توجهمو جلب کرد. مثل دسته‌ای برگه لوله شده بود. خواستم برم ببینم چیه که صدای یکی از خدمتکارا از پایین اومد که صدا میزد تابان خانم جان کجایید؟ و صدای یکی دیگه که گفت نکنه یه جایی حالش بد شده و افتاده. خدایا جواب رسول خان و هاجر خانمو چی بدیم؟ وای حاج جعفر اگه بفهمه. هر دو مستصل بودن و معلوم بود دست باشه این ور و اون ور میرفتن. اینو از صداشون میفهمیدم که هی دور و نزدیک میشد. لعنتی فرستادم به خودم که این فضولی کار دستم داده و در رو قفل کردم. اما نتونستم به حس فضولی درونم غلبه کنم و کلید اتاقو از دست کلید جدا کردم و گذاشتم تو کمر دامنم. آروم آروم پایین رفتم و تو دلم فقط هر چیز یک بود میگفتم که یه وقت سر نرسن توی سالن رو ببینم من از اون بالا دارم میام پایین. و خدا رو شکر
بخت با هم یار بود. به محض اینکه رسیدم پایین، رفتم در ورودی ساختمون رو باز و بسته کردم. یکی از خدمتکارا از راهروی اون طرف بدو خودش رو رسوند و گفت: کجا رفتی تابان خانم؟ مردیم و زنده شدیم. آروم گفتم: من خوبم، نگران نباشید. یکم هوا خوردم و اومدم داخل. آخه اینجوری خانم جان میچایید یه وقت. راست میگفت. لباس بیرون نپوشیده بودم. پس باید یه جور درستش میکردم و گفتم: فقط رفتم تا دم در و برگشتم. زیاد بیرون نموندم. متعجب جوری که انگار حرفمو باور نکرده بود نگام کرد که دیگه چیزی نگفتم و برگشتم اتاقم. ولی ذهنم درگیر اون کاغذای لوله شده و قایم شده پشت کمد اتاق جهان بود. آخه اونجا جایی نبود که بخواد بذارتشون. معلوم بود میخواسته قایمشون کنه. اما اون یه ذره‌ای که از پشت کمد بیرون زده بود توجه منو جلب کرده بود. تصمیم گرفتم فردا حلیمه رو دست به سر کنم و خودم برم ببینم چیه. اینکه اینقدر کنجکاو کارای جهان و وسایلش و حتی تا حدودی خودش بودم برام عجیب بود. اما چیزی که خوب میدونستم این بود که هرگز نمیتونستم به خودم بقبولونم که شاید زبونم لال ازش خوشم میومد. من زن متأهلی بودم که آبستن بود. حتی از ذهنم گذشتن این فکرها هم زیادی بد بود. اصلا گناه کبیره بود. ولی من تابان بودم. دختری که اگه کنجکاو چیزی میشد دیگه کسی جلودارش نبود. به قول حلیمه از بچگی کلم باد داشت. روز بعد 1000 تا بهونه جور کردم و حلیمه رو راهی ده کردم. میدونستم چند تای آشنا داره که همیشه دوست داشت بهشون سر بزنه. و حالا چون هاجر خانم نبود میتونست با خیال راحت بره دیدنشون. حتی گفتم: رحیمه رو هم بردار و یه روز خواهرونه برید واسه خودتون بگردید. حلیمه مستعسل گفت: تو چی دختر؟ ناسلامتی امانتی دستم. نمیشه که تنهات بذارم و برم. وای حلیمه، من خوبم. انگار باورت شده که بلقیس راست گفته بوده. میدونم. ولی این سرگیجه های گاه و بیگاهت. گفتم: ولی و اما و اگر نداره. برو عجله هم نکن. خب. و اینطور بود که بالاخره تونستم حلیمه رو راضی کنم با خواهرش رحیمه برم واسه دیدن قوم و خویششون. حلیمه و رحیمه که رفتم به یکی از خدمتکارا گفتم: ساره، من میخوام بخوابم. لطفاً سراغم نیایید. بعد از اینکه اون رفت سراغ کارش و مطمئن شدم که کسی تو سالن نیست، آروم از پله ها بالا رفتم. در رو باز کردم و وارد شدم. کاغذها رو که فقط یه تیکه ازشون از پشت کمد بیرون زده بود و به سختی بیرون کشیدم. چند تایش نقاشیایی بود که تا حالا ندیده بودم. اما حدس می‌زدم نقاشی کارخونه باشه. انگار مال کار جهان بود. یکی دیگر رو باز کردم. عکس مردی بود بی نهایت شبیه به حاج جعفر. همون نگاه، همون هیبت. اینا رو هم جهان کشیده بود. نمیدونم. اما بی اختیار گفتم: چه هنرمندی بود این جهان خانما نمیدونستیم. بالای عکس هم نوشته بود: بزرگخان پدر حاج جعفر بود. بعدی رو باز کردم. عکس زنی بود که با ابهت خاصی روی صندلی نشسته بود و بالاش نوشته بود: مادرم عالم بانو. پس مادر جهان خان این زن بود. از این مادری که من تو عکس میدیدم همچین پسری بعید نبود. اصالت و صلابت از چهرش میبارید. یکی دوتای دیگر رو هم باز کردم و اسما رو نشناختم. ولی شبیه جهان خان بودن. شایدم خواهرش بودن. بعدش عکس مردی بود که به نظرم آشنا اومد. خیلی آشنا بود. ولی هرچی فکر میکردم یادم نمی اومد کجا دیدمش. بالای اونم نوشته بود شاهین. اسمش چقدر آشنا بود. یهو یادم اومد اون مردو کجا دیدم. روزی که سر قنات منتظر رسول بودم. دقیقاً همین مرد بود که اومد بالا سرم و ازم خواست آدرس خونه حاج جعفر رو بهش بدم. به هوش خودم آفرین گفتم و رفتم سراغ بعدی. اونقدر هیجان انگیز بود باز کردن اون عکس‌ها که احساس می‌کردم به یک گنجینه قیمتی دست پیدا کردم. واسه همین بازوق بعدی رو هم نگاه کردم. عکس زنی بود با لباس محلی. چشماش اما چشمای من بود. شک نداشتم. اگه فقط چشما رو نشونم داده بودن به طور قطع میگفتم منم. ولی من نبودم. چشم از چشمای اون زن گرفتم و بالاشو خوندم که نوشته بود خاله شهلا. این اسمو وقتی حاج جعفر و جهان خان سر اینکه اینجا بمونه با هم بحث میکردن شنیده بودم. جهان خان گفته بود دعوا سر خاله اون شهلاست و حالا عکس خاله شهلا جلوم بود و شباهت چشماش به من باور نکردنی بود و یهو یاد حرفای حاجی افتادم و سرم گیج رفت.
یاد این افتادم که یه بار گفته بود من چی کشیدم پای این چشما. چشمام داشت سیاهی میرفت. یا آن حس کردم صدایی از پایین میاد. انگار یکی از پله ها داشت میومد بالا. خواستم کاغذها رو جایی بذارم و از اتاق برم بیرون که قامت جهان تو چارچوب درمانه از این کار شد. برگه ها تو دستم بودن و نگاهم میخکوب نگاه جهانخان. دستاشو به دو طرف در گرفته بود و منو نگاه میکرد. از زور ترس و وحشت و دلنگرانی و فکر و خیال سرم گیج رفت. دست به گوشه میز گرفتم و داشتم میافتادم که دستی منو میون زمین و آسمون گرفت و صورت جهانخان جلو چشمم اومد. و دیگه بعدش چیزی ندیدم. با حس خنکی دستی که به صورتم میخورد چشمامو باز کردم. جهانخان بالا سرم بود و لیوان آبی دستش. چشمای باز منو که دید گفت خوبی؟ وحشت زده از جا بلند شدم و گفتم من آروم باش. بذار حال سر جاش بیاد. من باید برم پایین. میری؟ نگران نباش، کسی نمیدونه اینجایی. اینو که گفت کمی خیالم راحت شد. اما نه اونقدری که بتونم اونجا بمونم. به سختی خودمو بالا کشیدم و به دیوار پشتم تکیه دادم. حالم بهتر بود. روبروم نشست و گفت چرا یواشکی وارد اتاق من شدی؟ اینجا چی کار داری؟ دلم میخواست زمین دهم باز کنه و من برم داخلش تا دیگه هرگز چشمم به چشم جهانخان نیفته. به هر سختی بود لب باز کردم و گفتم من نذاش حرفمو ادامه بدم که گفت اصلا بگو ببینم کلید از کجا آوردی؟ من در رو قفل کرده بودم. آخه دختر شاید من توی این اتاق سر لا اله الا الله. آخه تو چطور وارد این اتاق شدی؟ سرمو زیر انداختم و گفتم ببخشید. حالا منم که بخشیدم. اما این چه دل و جرأتیه که تو داری؟ میدونی اون شوهرت اگه بفهمه؟ سری گفتم نیستن، رفتن شهر. آهان، پس بگو چرا خانم دلدار شده. هیچ وقت اینجوری با جهانخان حرف نزده بودم و همیشه جدی و رسمی بود. نهایت مهربونیش این بود که بگه خوبی. وای که اگه کسی میفهمید من بیچاره میشدم. نگم از اشک پشت پلکام که غوغا میکرد و هر آن منتظر باریدن بود. واسه همین آروم گفتم لطفاً نگید من اینجا بودم. خواهش میکنم ازتون. دستی تو موهاش برد و کمی فکر کرد و گفت باید در مورد این موضوع فکر کنم. ترسیده چشممو بهش دوختم و گفتم لطفاً خواهش میکنم. باشه، اما یه شرط داره. با وحشت سر زدم تو چشماش و گفتم چه شرطی؟ نگاه موزیانه‌ای بهم انداخت و گفت دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.